من پیمان سرداری هستم، جراح قلب و توراکس هستم و در دانشگاه ماستریخت در هلند کار میکنم. تمام نوآوری‌ها، آموزش‌هایی که ما انجام میدیم به خاطر مریض هاست. من در تهران به دنیا اومدم. اونجا دوران راهنمایی رو در مدرسه ریزی گذروندم. بعدش که اومدیم هلند دوران دبیرستان رو در هلند گذروندم. در اون موقع خیلی علاقه داشتم به علم و دانش و در واقع میخواستم فیزیک بخونم، ولی در یک مقطع زمانی به اون نتیجه رسیدم که علاقم بیشتر به طرف علوم پزشکی میره. دانشگاه رفتم به شهر آنتورپن بلژیک، اونجا پزشکی خوندم که 7 سال طول کشید و قبل از اینکه پزشکیم تموم بشه تونستم انتخاب بشم که تخصص جراحی عمومی بگیرم و در کنارش هم PhD بگیرم. وقتی که جراحی عمومی و PhDم تموم شد برگشتم به هلند و اونجا فوق تخصص جراحی قلب و توراکس رو گرفتم. موقعی که شروع کردم به خوندن پزشکی علاقم هر روز بیشتر شد. یه حالتی بود که حتی اون موقعی که شروع کردم هیچ قصدی نداشتم مثلا برم جراح بشم. یه زمانی از توی پزشکی خب ما میریم تو بیمارستان اینترن به عنوان اینترن کار میکنیم و جراحی در کل خیلی منو جذب کرد و خب وقتی که یه کاری رو آدم انجام میده اون احساس رو باید داشته باشه که میتونه این کار رو به نوع احسن انجام بده یا نه. در کل من فکر میکنم آدم میتونه خیلی کارها رو خوب انجام بده، چند تا کارا رو شاید بتونه خیلی عالی انجام بده، ولی فقط یک کاری رو میتونه بی‌نظیر باشه توش. محور کاری من کار اکادمیک هست که رو همین کانسپت سمارت سرجری و متمتیکال سرجری که دارم سعی میکنم که اون علم جراحی قلب و توراکس رو ما از یک حرفه فقط ببریم به طرف ساینس که از تکنولوژی استفاده کنیم برای این کار، یک فرمولیزیشن موفقیت رو به وجود بیاریم. به عنوان جراح چون توی بیمارستان دانشجویی کار میکنم بهش میگن اکادمیک سرجن. خب اکادمیک سرجری یک بودی داره، بود درمان مریضا، کلینیکال ورک، یه بود پژوهشی داره، یه بود تدریس داره، حالا چه دانشجوهای پزشکی یا اونایی که جراح هستن و بهش میگیم پست گریجویت ترینینگ، و چهارمین بود نوآوریه. I met Péman Sardari when I was looking to form my thoracoscopic mitral valve repair program at Hygeia Hospital in Athens. I wanted to have somebody that could be a mentor to me to make sure that the founding of this program would be a success. We like seeing Dr. Mack up on the screen, so whenever we can, for him and for the rest of our panelists, whenever we can put their video up, we appreciate that. Let's go back to Dr. Sardari in the operating room. Always a very interesting discussion. I think we have to see that in what is interesting about Dr. Sardari is that everything he does, he re-examines. So that while there are other people performing thoracoscopic mitral valve repair, he is innovative in every single aspect of what he does.
I think it becomes increasingly important that more surgeons will learn these techniques, and also that patients will increasingly be going to dedicated centers that are more attuned to performing them and to having the optimal results for these patients. Anybody can learn the skills, anybody. But you cannot expect to go and do this operation in a patient and learn it. من فکر میکنم به خصوص در تخصص جراحی و جراحی قلب فناوری به ما اجازه بده که این کانسپت سمارت سرجری رو ببریم به صورت به طرف متمتیکال سرجری، که منظورم اینه که هر کاری که ما انجام میدیم از قبل محاسبه شده باشه. ما براش شبیه ساز و سیمولیشن اختراع کردیم، دیولپ کردیم و داریم این رو در زمینه‌های مختلف دیولپ میکنیم. از طریق دانشگاه استارتاپی رو شروع کردیم و این استارتاپ دیگه الان بیرون دانشگاه است که کامپانی مال خودشه که ما این شبیه سازها رو، سیمولیشن ها رو کامرشالایز کردیم. ما خب دوست داریم این تکنولوژی در دست باشه، در دست همکارای دیگه در کشورهای دیگه و این تکنولوژی رو بتونن وارد کنن تو زمینه کاری خودشون. از طرف دیگه از نظر بیزنس مدل کمک میکنه که پروژه های نوآوری رو بتونیم فایننس کنیم و تا به حال به هر صورت این شبیه ساز رو ما به نقاط مختلف دنیا فروختیم، از آسیا گرفته تا به آمریکا. سمارت سرجری در واقع ما به وسیله تکنولوژی های جدید، حالا چه سیمولیشن یا شبیه سازی باشه یا 3D پرینتینگ باشه یا نویگیشن باشه یا 3D ریکانستراکشن باشه، ده هولوگرام مثلا آناتومی پیشنت باشه، از این تکنولوژی ها استفاده میکنیم که مریض ها رو انتخاب کنیم، ببینیم کدوم تکنیک به آناتومی مریض میخوره. بعد از که این رو انتخاب کردیم از این تکنولوژی استفاده میکنیم و جراحی و تکنیکی که میخوایم انجام بدیم این رو پلان میکنیم. بعدش از طریق 3D پرینتینگ و سیمولیشن شبیه سازی بعضی عملها رو قبل از اینکه ما میریم توی اتاق عمل انجام بدیم اینا رو انجام بدیم و بعضی موقع حتی توی اتاق عمل از این تکنولوژی ها استفاده میکنیم که این رو کمک کنه بهمون به عنوان یه GPS یا نویگیشن و در موقع عمل بهمون کمک کنه. What he always tries to emphasize is the personalized way of treating patients. Another thing is that he uses all technology available to make the surgery more safe and more precise. For instance, using very complex CT analysis to improve navigation during surgery. He's one of those people who are always thinking out of the box and in that way are very innovative. Of course, he's a very skilled surgeon, but he's really an academic surgeon, so always thinking how to improve. And not only that, by doing research, but also how to teach other people to do these kind of new things. And that's a rare combination, so we are very happy that we have him in our staff. خب این شبیه ساز جراحی کم تهاجمی ترمیم میتراله. اتفاقا این دریچه‌ای که الان توی این شبیه ساز هست یه دریچه 3D پرینتی که هست از یه مریض خودمه که 6 سال پیش عملش کردم. مهم اینه که عمل جراحی کم تهاجمی با اینسترومنت های مخصوص انجام میشه.
مثل یه چاپستیک میمونه در واقع. شما باید در نظر بگیرید که یک عمل جراحی قلب با چاپستیک انجام دادن خیلی سخته و برای همین این شبیه ساز کمک میکنه که مهارت کار کردن با این اینسترومنت ها رو به دست بیارید. مثلا اینجا من میتونم اینجا یه سوچر انجام بدم. مثلا این الان یک سوچری که من باید میزنم توی فریم مایترال. خب این سوچر زدن با این اینسترومنت های چاپستیکی در واقع یه ذره سخته اگه مهارتشو نداشته باشی و با این شبیه ساز میتونیم مهارت رو به دست بیاریم. از طرف دیگه این شبیه ساز فقط یه شبیه سازی نیست ولی اطلاعات هم میده درباره کارهایی که ما انجام میدیم. این خیلی مهمه تو آموزش جراحان، به خاطر اینکه آموزش فقط مؤثره اگر ما کاری که انجام میدیم اون شبیه ساز و سیمولیشن به ما بتونه بگه این کاری که انجام میدیم درسته یا نه. من اون خیلی سال بود توی هیئت مدیره جراحان قلب اروپا بودم. انجمن جراحان اروپا بزرگترین انجمن جراحی قلب و توراکس تو دنیا هستن. از اون طریق یک بنیانگذار یک سری کورس هایی بودم که برای جراحی کم تهاجمی و به خصوص جراحی کم تهاجمی درجه میترال این رو استفاده کردیم برای تعلیم جراحایی که میخوان این رو یاد بگیرن. جراحی از تمام دنیا 5-6 سال گذشته میان ماستریخت و ما یه کورسی رو به وجود اومدیم که کنسپت این کورس رو میگیم ایر پایلوت ترینینگ کانسپت. مثل همونی که مثلا یک خلبان هواپیما تعلیمی رو میبینه روی سیمولیشن ها، شبیه ساز ها و بعد از اون تازه اجازه داره توی هواپیما بره و کار خلبانی رو انجام بده. این کورس هایی که ما بنیان کردیم روی اون کانسپته. یعنی از تمام دنیا میان 2-3 روز میان اینجا و این تو 2-3 روز از نظر تئوریک بهشون یاد میدیم تمام بودهای مختلفی که چجوری این پروگرام رو میتونی استارت کنی و از در کنارش این جراحی رو روی شبیه سازی بهشون تعلیم میدیم. A few years ago, I went to Maastricht, as many European cardiac surgeons have, to participate in the course organized by Dr. Sardari regarding thoracoscopic mitral repair. And there were a number of lectures regarding how one begins to set up a program for thoracoscopic mitral repair, as well as many tips and tricks that Dr. Sardari has learned over the years about how best to perform the actual operation itself. Dr. Sardari has pioneered a simulator for mitral valve repair, which is very useful, which all of the course participants use. And he has also made a roadmap, essentially, of exactly how the operation should be done through a sequence of steps for the mitral valve repair itself. I think this is very useful, and I think it shows quite a bit about his character in that he is thoughtful and methodical, and this makes it easy for him to teach anyone interested in adopting his methods. We think it's also very, very important to organize workshops and to teach fellows and colleagues in our area, and that's one of the favorite things Péman is doing. For instance, once in 3 months he has a masterclass for skilled colleagues to teach them very special approach in mitral valve repair. And there are always people coming from all over the world. I think it is morning in North America and South America, so good morning and good afternoon in Europe and Middle East. And I think in Asia it's now evening, so good afternoon there. So I'm very humbled and honored to host. What I'm going to do, I'm going to make the incision, and I think after the case presentation, echo presentation, you will come back and hopefully I'm on pump, and then we will go endoscopically and show the operation. Thank you. اگه یه جراحی میخواد بره اونور دنیا یک عمل جراحی جدید رو ببینه، این لازم نیست این سفر رو انجام بده.
اگه بتونه از راه دور این جراحی لایف ببینه، این خودش یه نوآوری جدیدی که ما میتونیم بگیم تو این موقعیت کرونا بتونیم ازش استفاده کرد. The methods that Dr. Sardari teaches are not typically methods that a cardiac surgeon will learn in their training throughout the years of their training. These are advanced methods that are only used by a few centers throughout the world. So these courses are vital so that an increasing number of surgeons can learn these techniques and apply them to their patients. With the COVID pandemic that is now going on, we recently co-organized a live teaching seminar that included live surgery, and hundreds of participants from very many countries participated online. I think that we're now going to see a shift towards a lot of the education that previously was going on in person will be going on online. خب کارهای آموزشی که من انجام میدم، خب جراحان مختلف از نقاط مختلف دنیا هست که باشون ارتباط دارم. حتی کارهای آموزشی یه پروسه است، یه مرحله‌های مختلف داره. اینجوری نیست که یکی بیاد اتاق عمل از یه نقطه جهان بعد نگاه کنی عملی رو و فردا بری این عمل رو انجام بده. این پروسهش مثلا اینه که ما کورسایی که میذاریم میان آموزش میبینن، تو مقطع تئوریکش رو شبیه سازا سیمولیشن ها کار میکنن، بعد میان یه عملی رو میبینن. بعضی موقع برای مدت طولانی تر میان پیش من، چند ماه 6 ماه که آموزش ببینن. بعد که برمیگردن بازم به کمک احتیاج دارن. بعضی موقع من سفر میکنم به مراکز مختلف جهان و کمکشون میکنم که عملایی که انجام میدن رو اونجا باشم و کمکشون کنم. Thank you so much. Thank you all. Bye bye to all of our viewers. Friendly. Thanks, Greg. Thanks to be honest with your team. Thank you a lot. من فکر میکنم حالا به جز کارهایی که من انجام دادم یا کارهای حالا آموزشی و نوآوری‌هایی که انجام دادم، مهمترینش بازم تو حوزه درمانیه. موقعی که ما شروع کردیم پروگراممون رو تو همین ماستریخت، حوزه درمانی ترمین میترالی وجود نداشت و الان یکی از بزرگترین مراکز ترمین میترال هستیم تو جهان. جراحی های قلب و توراکس که ما انجام میدیم مرز بین زندگی و مرگ هست. کارهایی که انجام میدیم به دقت بسیار زیادی احتیاج دارن. تکنیکال استپ های عمل باید به نحو احسن انجام بشن. این در واقع یک موقعیت بیشتر نیست که یک کار رو به نحوه احسن انجام داد. خب آدم باید همیشه در نظر بگیره شکست و موفق نشدن رو. این خودش یک مسئله‌ای که با آدم کمک میکنه که بیشتر توجه کنه. این چیز بدی نیست. حالا اون کانسپتی که ما روش کار میکنیم، سمارت سرجری، انقدر از قبل به همه چی فکر میکنیم و طراحی میکنیم که بتونیم یه عملی رو با موفقیت خیلی بیشتری انجام بدیم. من فکر میکنم خصوصیات یه پزشک موفق اینه که خب به هر صورت مهارت کارتون رو باید داشته باشید توی علم پزشکی یا جراحی یا هر زمینه کاریتون. دوم اینه که به هر صورت مهارت تو ارتباط برقرار کردن با یه مریض خیلی مهمه. و سوم من فکر میکنم دونستن اون محدودیت‌های خود آدم، تواناییش، محدودیت‌های علم پزشکی و محدودیت‌هایی که اون مریض داره برای درمان شدن. اینا فکر می‌کنم خیلی مهم باشه توی موفقیت تو
تو پزشک بودن. Appropriate way to describe Dr. Sardari and why he has been so successful and what he brings to anyone that he interacts with, whether it's a colleague, surgeon, or a patient, is his thoughtfulness. Any word he says, any move he makes, any plans he makes are very well thought out. And so that translates to an increased ability to teach his colleagues and an increased ability to treat his patients. And that is, I think, the key to why his success has been so phenomenal. In fact, he has already gray hairs, but he's still someone who can cherish his dreams. And that's, I think, very important. And that is a continuous flow of motivation, because you need a lot of motivation for a surgeon. The day often lasts more than 12 hours. And to have enough energy to continue doing research and teaching, that's sometimes very hard. But when you have enough dreams, it keeps you going on. A person who does not accept the status quo and believes that tomorrow we should be better than where we are today. وقتی که ما میریم تو اتاق عمل و تیم هست، دیگه اون موقع تفکر و فکر و مکس کردن و این موقعیت نیست. مثل یه موقعی میمونه که ما با تیم رفتیم و داریم یه سیمفونی رو اجرا میکنیم. همه چی باید پرفکت باشه، همه چی باید آن تایم باشه. تمام کاری که انجام میدید در واقع به خاطر اینه که مریضا رو بتونیم کمک کنیم به نحو احسن و اون ارزشش به نظر من بیشتر از همه کارهایی که ما انجام میدیم.